تو کدوم نه بقیه‌شو نگو خاک بر سر جفتمون. حاضری بگو یک وای چقدر الکی خندیدیم خیلی بده این. حاضری؟ آجی 1 2 3 لایو آقا. الان لایوی. ما 2 تا دوستیم از ملبورن بعد که تو جفتمون ایران به دنیا اومدیم و الان تو ملبورن تو استرالیا زندگی میکنیم و گفتیم آقا با هم یه پادکست بزنیم درباره تجربهمون در استرالیا حرف بزنیم. خب نه این توقعی که از مثلا استرالیا چه قراره است که بریم حرف بزنیم. این پادکست اصلا کلا اگه یادت باشه از اونجایی که ما سعی کردیم این قضیه رو شروع کنیم از اون بحثایی بودش که ما شب تو خونه مثلا شنبه یه جمعه که پیش هم بودیم در مورد مسائل صحبت می‌کردیم با هم و گفتیم بیاین چون بعضی وقتا بحثمون خیلی جالب میشد. بعد به نظر من الانم چیزیه که بیا الانم اتفاقی که قراره تو این چیز بیفته تو این پادکست بیفته اینه که قراره همون صحبت‌ها رو بکنیم و اگه قراره چیزی یاد بگیریم چون ما قراره چیزی به کسی یاد بدیم مثلا ما نیستیم ما قراره یه چیزی رو با هم یاد بگیریم. حالا هر کی خواست به قول این آقای چیز دکتر سوار قطار ما بشه سوار قطار میشه دیگه. حالا این اسمی که انتخاب کردیم گپ به نظرم اسم خیلی باحالیه. گپ پاد. آره این هم اسم باحاله به نظرم. کانال یوتیوبمونه هم اسم چیز پادکست هم اسم پادکسته و دلیلش هم اینه که هم معنی فارسی باحالی داره به معنی گفتگو و اینا هم این که انگلیسیش باحاله یعنی گپ یعنی فاصله ای هست بین عقیده های ما و کسایی که دارن گوش میدن کسایی که قراره بیان بعدن اینجا و فلان و بیسا از رنگ پشتمون هم معلومه منتها جاهاشو چیز چیدیم برعکس چیدیم. حالا درباره دوستمون صحبت میکنیم که داره آبی میشه داره به راه راست هدایت میشه. حالا یه سوالی میدونم الان وقت این قضیه استقلال پرسپولیس اینا نیستش جدا. خب من اصلا بازی پرسپولیس آخرین بار شاید 4 سال پیش نگاه کردم. حالا مثلا اون 4 سال پیش استقلال پرسپولیس چیزی شاید نگاه میکردم ولی اینو دارم جدی میگم اگر یکی بیاد بهم بگه من به تو 10 میلیارد دلار پول میدم ببین 10 میلیارد دلار خب تو استقلالی شو من لفظی میگم آقا باشه من استقلالی میشم ولی من به هیچ عنوان اصلا نمیشه. تو اصلا ته مشکل داره فکر کنم. نه جدی خیلی خیلی باحاله. بعد حالا اینو من بعضی وقتا تو ذهن خودم وصل میکنم مثلا این چون بچگی توی کله ما فرو رفته دیگه. حالا آجی حساب کن یه همچین عقیده‌ای و مثلا تو به بچه‌ها که دارن توی طالبان یا توی داعش بزرگ میشن میدی چرا اون بعد عوض شه؟ خیلی چیز عجیب غریبیه. آقا یه چیزایی هست اصلا غریزه‌ای نیست. مثلا ما اینجا سیتیزنیم دیگه. الان به تو بگم تو کجایی چی میگی؟ کجاییم؟ آره ایرانی هم دیگه. خب بعد میگم تو اینجا زندگی میکنی بعد مثلا سیتیزن استرالیا هستی چرا نمیگی استرالیا؟ اینم همچین چیزیه. یعنی ته دل آدم چی میگه آیدنتیتی آدمه دیگه. میگه آقا مثلا من بچگی مثلا استقلالی پرسپولیسی بودم. آره اصلا نمیتونم عوض بشم. خب آره. آقا مثلا من ایران به دنیا اومدم ممکن اصلا سیتیزن اینجا باشم. شاید اصلا ایران خیلی ایرانی هستن که اصلا ایران به دنیا اومدن مثلا یارو 2 سالش بوده اومده اینجا بهش بعد فارسی هم بلد نیست بهش میگه کجایی میگه ایرانی ام. آره به نظرم اینم یه همچین چیزیه. آره. به نظرم یه شناسنامه است یه چیزیه. حالا آیدنتیتی رو گفتی یه چیزیه که واقعا خیلی عجیب واقعا عوض نمیشه. تو هر کاری بکنی واقعا اگر من اون پولو بدم من میگم آقا باشه ولی ته دلم همه میدونیم که آقا این امکان پذیر نیست دیگه. اما یه خدایی حرفو بزنی با بعد حالا 10 میلیون که کسی نداره با بچه حرف میزنه یه پولی جیبت میذاری بگو استقلال هم آوری خودتو بخر. خب آجی من انگلیسی ریدیم یورسلف بجام من به چیز سبز خیار میفروشم پرسپولیسی. آقا بحث چیز نکن سیاسی بحث سیاسی یا ملی ورزشی نکن. نه این واقعا اصلا قرار نبود در مورد این صحبت بکنیم دیگه. باحالی پادکست اینه که یهو میاد بعد باحال میشه حال میده. نه آقا ما اصلا چیزی که صحبت کردیم این بود که ما اول چیز میکنیم 2 تا رنگ میذاری پشت سرمون سر رنگا میذاره صحبت کردیم گفتم آقا آبی قرمز میذاریم بعد ایشون چون پرسپولیسی قرمز میذاریم من چون استقلالیم آبی میذاریم بعد اصلا شروع کردیم رنگا رو اشتباه چیدیم. آره رنگا واقعا اشتباه شد. البته دیروزم تو اونجا نشسته بودی چون قرار بود جامونو پیدا کنیم دیگه ببینیم کی کجا میشینه و فلان. بعد من هر جا نشستم دیدم قیافم تو دیواره گفتم همینجا بگی بشین. ما برنامه‌ای چیدی بودیم این بود که مثلا
قسمت‌های بعدی جای رنگا رو عوض می‌کنی، بعد مثلا می‌خواستم بهش تیکه بندازم که دیدی رنگ آبی انتخاب کردی، بعد نمیدونستم که از قسمت اول خودش عاقل میشه میره رنگ آبی انتخاب رنگ میکنه. آبی من تو تیشرتا که تو خیابونم میرم آبی انتخاب نمیکنم. این چه حرفی هستن؟ آره خلاصه این شکلی دیگه یه چیز عجیب غریبیه. حالا من خیلی خیلی دوست دارم اینو با یکی در میون بذاریم که حالا یه روانشناس چیزی باشه و بدون بیشتر در این باره، یعنی عمیق‌تر بشه مثلا یعنی عمیق‌تر بشه تو این بحث و بگید چرا این اتفاق داره میفته و اصلا امکان پذیر است که آدم همچین چیزی یادش بره. من به نظر من نمیشه تو همچین آیدنتیتی رو فراموش کنی، اصلا امکان نداره. یه جوری توی مثلا نگاه نمی‌کنم فوتبال ولی هر کاری نمیشه دیگه. من 10 سال فوتبال نگاه نکردم به غیر از چند تا بازی جام جهانی. من مثلا خودتم، مثلا ما ایران نبودیم مثلا ورزشگاه آزادی یه بار نرفتم تا حالا واسه هیچ بازی. حاجی یه چیزی بگم خندت بگیره. من توی عمرم 4 بار رفتم استادیوم. خب هر 4 بارش کتککاری شده. نه یه دونش بازی ایران و عمان بود. خب حاجی من هر وقت رفتم استادیوم بازی استقلال رفتم. واستا میگفتی خواستم تشویق اشتباه زدم. حاجی من هر سری رفتم استادیوم بازی استقلال رفتم. خوب کاری کردی. من پرسپولیسیام. حاجی من 3 تا بازی استقلال رفتم استادیوم. من تا حالا پرسپولیس تو استادیوم ندیدم. ببین خدا می‌خواست از اون قدیم تو به راه راست هدایت بشی اما تو نشدی. هنوز که هنوزه داری مقاومت می‌کنی. خب دیگه داداش به هر حال دیگه هر سری هم رفتیم استقلال برد لامصب. هر بازی رفتیم برد 1-2. همه بازی‌ها که ما رفتیم مثلا من اونجا بودم استقلال برده بود. حالا خلاصه که این شکلی دیگه. ولی حالا این در مورد این آیدنتیتی صحبت کردیم، در مورد این چیزه، من یه چیزی اومد تو ذهنم چون من به این مسئله فکر میکنم، خودم خیلی فکر میکنم. ما قبل از اینکه بیایم استرالیا میخوام ببینم واسه تو هم این شکلی بود یا اینجوری نبوده. من قبل از اینکه یعنی خودم بیام استرالیا ما با خانواده اینا اومدیم با این حرفا، یه تصوراتی داشتم از استرالیا. داری میری خارج و آره داری میری. بعد چی مثلا ما هم مثلا از کف زیر پونه از تهران مثلا پاشو اومدیم. میخوام ببینم واسه تو هم اون شکلی بوده یا نه. چون من موقعی که اومدم اینجا یه چند تا شوک خیلی عجیب غریب واجی بهم خورد که واسه من خیلی سخت بود خودمو تغییر بدم. خیلی سخت بود. مثلا من وقتی اومدم 17 سالم بود. مثلا با فرهنگ اینجا و طرز زندگی اصلا با طرز زندگی، با اون قانون داشتنه، اون قانون داشتنه خیلی واسه من هنوزم سخته. این قانونی که مثلا مردم یه قانونی رو رعایت میکنن، نمیدونم تو صف وای میستن. نه اون که اون چیزی به قانون احترام میذارن. اون یه ذره شعوری هم مثلا حالا میشه سرش بحث کرد، ولی یه سری اتفاقا افتاد خیلی واسم عجیب غریب بود. از قیافه شهر بگیر، از بوی اینجا بگیر، نمیدونم از آدماش. من از آدماش چیز بد ندارم، خاطره بد ندارم، یعنی اتفاق بدی واسم نیفتاده. ولی میخوام ببینم واسه تو هم این شکلی بود؟ بعد تصوری که میکردی قبل از اینکه بیا اینجا با وقتی که اومدی شبیه هم بود؟ چه شکلی بود؟ حاجی واسه من اولین چیزی که حالا سوالت جواب میدم، اما اولین چیزی که تو استرالیا واقعا کف کردم، گفتم حاجی آسمون چقدر نزدیکه به زمین. نمیدونم این اتفاق واسه تو افتاده بود یا نه. چون من دوست دارم ستاره و ماه و اینا رو. آره حاجی ما شب رسیدیم رفتیم خونه عمومینا، بعد فرداش که رفتیم رانندگی هوام آفتابی بود. حاجی تو اتوبان میرفتیم، بعد اصلا انگار آسمون مثلا 1 کیلومتر جلوتر 500 متر جلوتر انگار آسمون داشت میخورد به زمین، خیلی نزدیک. آره انگار اون حسی که میده انگار دم اون چیزه است، دم اون پیچه است که از زمین قراره بپیچه. ته زمینه که قراره بره پایین. آره یه همچین حالتی داره. اما قبل از که ما بیایم، ما یه بار فقط رفتیم ترکیه. چون من 12 سالم بود از ایران زدیم بیرون. درست. بعد حالا خاطره بگم وسط خاطره سری. حاجی ما پسر عمم بعد داشت میرفت پاکستان پیش عمو ببینه و اینا. حاجی ما بچه بودیم دیگه، ولی این پسر عمم یه سال من بزرگتره. حاجی واسش پارتی گرفتن و نمیدونم کت شلوار و کشورنی و اینا، بعد اون دوربینای قدیمی باید ازش فیلم گرفت. آره مثلا داره میره خارج و اینا، همین حرف خارج زدی مثلا به عنوان بچه 7 8 ساله داره میره خارج مثلا چه جایی و اینا. البته استرالیا نفت داشت میره پاکستان، بعد اما خارج دیگه. بعد آقا رفت و خارج. رفت خارج. بعد
حاجی با قشنگ کت شلوارم آرمانی و پیرهن حاجی سفید. اینا رو میگی قشنگ فقط فامیلام تو ذهنم تداعی میشه. خب من همین یه دونه چیز واقعا یادم مونده این خاطره. بعد آقا رفت پسرم من پیمان، بعد حاجی یه ماه بعد برگشت، این نوخوشیا میمدن جوجه موجه اینا میفروختن حاجی، با اون دمپای نارنجی بود میدادن. نه داداش رفته پاکستان. خب نرفته بود نیویورک که. خب نمیدونست که حاجی اونم دفعه اولش میرفت خارج، من کسی نرفته بودم، همه گفتم مثلا خارج مثلا پیمان داره میره خارج، خودش هم نمیدونست، بهش جو داده بودن آره میشه خارج پیش عمو تو اینا. بعد حاجی خلاصه بنده خدا رو خب حاجی میمد جلوی دوی پاسپورت وا میکرد، مثلا پاسپورت گرفته بودن این حرفا. بعد حاجی پاسپورت اینا نشون میداد و کفش مفش، آقا اینا بدرقه کردن رفت. یه ماه بعد حاجی رفت فرودگاه، بدرقهش اصلا اهانت نباشه شهر کردی داشت میومد. آره برگشت بدرقه نیست. خب بالا ببخشید داشت برگشت ایران. نه ما بدرقهش کردیم که رفت، با کت شلوار و کشورنی و اینا، موها ژل زده و اینا. حاجی برگشت یعنی قشنگ ترکیده بود خب، موها وز دمپای داداش. خب رفته پاکستان، خب توقع چی داشتی؟ شلوار کردی یه رکابی کثیف. من گفتم اونجا چیزش کردم مثلا کیدنپ میدنپش کردن خب گروگانگیریش کردن فرار کرده. حاجی من این سوال نمیخوام جواب بدم، من تصویرم از اون موقع به خارج عوض شد، نرفته بودیم دیگه خب تو نریم خارج چیز بشه. شما چیز بد داشتی، شما آره. اگزمپل بد داشتی. ما کسایی که تو مثلا نزدیکای ما رفتن خارج، مثلا بابام که همش این ور اونور بود و عمومینا رفته بودن، اونا همه از ژاپن برگشتن، همه ژاپن رفته بودن، اونا میومدن آدیداس پاشون بود، مثلا با کلاس بود، از این مثلا چی بهش میگن این گرمکنهای ورزشی که چیز بود، کت و کل خمره ایمان بود. موقع ساعت دیجیتالی از ژاپن می آوردن، این سیکا یا کاسیو چی اونا می آوردن خیلی. آره نقره یا طلای نقره یا آره اونا زیاد میبودن. حالا الان یه چیزی لابلای حرفات گفتی از جلوی پاسپورت مثلا فیلم، از پاسپورت فیلم میگرفت. حاجی چقدر عجیب بود فضای اون موقع ایران. آره حاجی اصلا یه جوری بود، یعنی مثلا الان نبود که آقا الان پاشو مثلا از ایران برو ترکیه برو تایلند، اصلا چیز فضا یعنی حاجی من یه فلش بک میزنم به اون موقع، مثلا به اون زمانی که مثلا ویدیو نمیتونستی ببری بیرون، فیلم مثلا میرفت فیلم بروسی، فیلم آموزشی قرآن میگرفت حاجی، بعد میکردی تو شلوارت فیلم رو، بعد میرفتی دم اون یارو ساقیه که فیلم میداد سوت میزدیش مثلا مصطفی مثلا یا چیز یا هر چی یه پای حاجی مثلا مصطفی چیه مثلا فیلم میخوام مثلا چی میخوای نمیدونم فیلم آموزشی نمیدونم پرورشی بده مثلا تنظیم خانواده. بعد اصلا خیلی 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 زمان عجیب غریبی بود. حالا اونا که از ما سنشون پایین‌تره فکر نکنم یادشون بیاد، چون مثلا من بچه بودم اون آخرای این قضیه بود که ویدیو قدغم حاجی ویدیو رو می‌کردیم توی اون پشتیا بودن تو ایران توش کارتون می‌ذاشتن تکه می‌دادی حاجی، ویدیو رو می‌کردیم تو اون می‌بردیم خونه فامیلامون. خیلی خیلی فضای عجیب غریبی بود. حالا جواب سوال من ندید، تصور چه شکلی شد بعد از اینکه اومدی استرالیا؟ چه شوکی بود؟ شوک بود اصلا یا نبود؟ چون شما ترکیه اومدی، شما چند سال ترکیه بودیم، اما خب ترکیه هم زندگی سخت بود دیگه. مثلا زندگی مثلا چیز نبود که مثلا خونه درست حسابی داشته باشی و زندگی پناهندگی بود دیگه. پناهندگی بود. اما آجی ما اومدم من خوشحال بودم فکر کنم واسه اینکه چون ما تو ترکیه خیلی سختی کشیدیم، بعد وقتی که اومدیم اینجا مثلا جو رو دیدی، بعد مثلا کشور رو دیدی و اینا، من خوشحال بودم. اما خب طول کشید دیگه. یعنی مثلا طول کشید تا مثلا به اینجا عادت بکنیم. اما قبل از اینکه بیایم آجی واقعا شرایطمون سخت بود، هر جا رو میگفتم بریم ما خوشحال بودیم. خب واقعا اینجا بریم، حالا هر جا شد. خب شیلی، پاکستان، آره البته به غیر از پاکستان، چون پاکستان نه ما رو برگردون ایران. بعد حاجی توقعم چیز بود، مثلا ما ترکیه بودیم باز یه ذره فضا بازتر بود اونجا، مثلا فیلمی تلویزیون میذاشت، مثلا روزنامه‌ها مثلا تو این فضا که من میگم باز تو ایران درک نکردی. نه من فضا ایرانو 12 سالم بود اومدم دیگه. خب من تنها چیزی که از ایران بس میاد تو اون سن همون نرسیده بود. مدرسه گل کوچیک خیابون. حاجی من سال اول دبیرستان 2 ماه رفتم، بعد زدیم بیرون دیگه. یعنی مثلا دبیرستانم چند سال بود؟ 14 سال 13 14 سالت میشه؟ 12 13 سالم فکر کنم. آره منم اول دبیرستان بود اومدیم استرالیا، ولی خب من تو راه
تا بیام برسم به اول دبیرستان خیلی سختی کشیدم. تو مدرسه تو کشور آسیایی دور نه تو مدرسه خیلی سخت. حاجی من اصلا درس خوندن نه بلد بودم نه بلد هستم دیگه. خیلی واسم سخت بود درس خوندن. نمیدونم تو چند سال بود اومدی؟ من اومدم اینجا یه ماه بعد تولد 18 سالگیم بود. حالا بعد بعدیش میدونید چی بود؟ بعدیش این بود که من یه زمانی اومدم که من تو ایران شخصیتم داشت شکل میگرفت. یعنی با 18 سالته دیگه تو 9 نفر رو در روز میتونی حامله کنی. یعنی شخصیت شکل گرفته. حاجی مثلا همه جا رو میشناسی، 1000 تا دوست داری، زبون بلدی، فلان و بیسار، یعنی همه چی اوکی. بعد حاجی یهو اومدیم استرالیا. حاجی من اصلا خیلی حالم بد بود. چون مثلا از اون شلوغی و دوستا و فامیل و دور شدی. بعد اینم چی؟ اینم ملبورن مثلا 18 19 سال پیشه. آره خب خیلی سگ بر نمیزد. اصلا ترافیک کجا بود تو ملبورن؟ الان زندگیمو همش ترافیکم. یعنی من روزی 200 کیلومتر رانندگی میکنم، 9 ساعتم تو ترافیکم. حاجی اون زمان هیچی نبود. ما از سر کار میرفتیم خونه 8 تا ماشین نمیدیدیم. الان همون مسیر به 80 ساعت ترافیکه. خیلی عجیب غریب. ماشینم خیلی میبینی. اصلا عجیبه. الان خیلی عجیب غریب شد. آره یه شوکای عجیب غریبی داشت واسم از لحاظ فرهنگی و اینکه بتونم بهش عادت بکنم خیلی زمان برد. خیلی زمان برد تا اینکه میگم هنوزم باز نسبت به اون قانون گریزی که توی ایران بود اینجا هنوز اون شکلیه. یعنی من هنوز اون شکلیم. یعنی هنوز نمیتونم عادت کنم، نمیتونم بفهمم هنوز اونو. شما فرهنگ خودتو حفظ کردید. به تبریک میگم. ایرانی زندگی میکنم، ایرانی میمیرم. آره اون شکلیه. آخه الان استرالیا ببخشید اون زمانم که ما اومدیم زیاد مهاجرت، یعنی مهاجرت بود و به زیادی الان نبود. الان مهاجر خیلی میاد. خب مثلا جنگایی که مثلا تو سوریه اینا شو کلی سوری اومدن. نمیدونم تو جنگایی که تو سودان شو کلی آفریقایی اومدن. خب مثلا این همه لبنانی و ویتنامی اینا بود اون زمانم، نه که نبود، اما فکر کنم تو این مثلا 10 سال اخیر خیلی زیاد شده. خیلی زیاد شده. واسه همین جمعیت زیاد شده. این رشد حالا ما چیز بود. ما وقتی که اومدیم ما رفتیم سیدنی اول. آره ما سیدنی بودیم 1-2 سال. بعد تازه ما تو سیدنی فامیل داشتیم. مثلا اون فامیلمون مثلا برد منو با دوستای اون دوست شدم و رفتیم اومدیم. آدم بود اونجا، یعنی آدم بود که مثلا باهاشون مثلا صحبت کنیم و اینا، ولی همچنان موضوع سختی بود. آره همچنان موضوع سختی بود. یه دوستی داشتیم این ما رو میبرد پارتی، اون موقع پارتی های اسکول بود، ما رو میبرد پارتی. حاجی میرفتیم تو خودش گم میشد. بعد مثلا من 6 ماه اومدم، موها فرق از وسط، اصلا که کثافت. کتی زده حاجی کثافت. آبغن میزدیم به موامون، خیلی کثافت بود. اصلا اون موقع رو نگاه میکنم حالم بد میشه. بعد جوش غرور جوانی نوچ دماغ. نه اینجا حاجی میزدی صورت تیغ مینداختی، مثلا شیش تیغ بودی همیشه، بعد میزدی میبریدی اینجا رو. یه دوران عجیب غریبی بود. حاجی ما رو میبرد تو پارتی ولت میکرد به امان خدا. حاجی بعد میرفت بعد کلا ما هم چی بلدیم؟ های اصلا یه چیز عجیب غریبی بود. خیلی حاجی دوران تلخ و عجیب غریبیه. یعنی اصلا حاضر نیستم برگردم به اون 1-2 سالی که اول اومده بودیم. با اینکه آشنا داشتیم، اوکی بود همه چیمون فلان و بیسار، خیلی عجیب غریب بود. بعد ما قبلش خارج رفته بودیم. باکو. باکو. آره ما رفتیم آذربایجان، رفتیم باکو. حاجی از کف تهران خب عرق سگی میخوری تو مشنبا. دیگه مشنبا فریزرها دبل مینداختن اینجا پاره میکردی و میریخت تو چیزا کاری نداریم. بعد تکونش هم میدادی سفید میشد. نمیدونم تو چی میریختن. قرص خواب جدی میگم. واجبی چیزی میریختن. حاجی احتمالاً قرص خواب بوده دیگه. حاجی ما رفتیم ما رفتیم رسیدیم باکو. و حالا کاری نداریم تورا که داشتیم رفتیم لب ما از اتوبوسی که ما رو داشت با اتوبوس رفتیم دیگه. پرواز هواپیما یه دفعه سوار شدیم اومدیم استرالیا. نه با کانکورد رفتیم. رسیدیم اونجا اتوبوسی که ما رو آورده بود گشتن ازش مواد مخدر در آوردن و اینا. اتوبوس خوابون نهار ما رو ول کردن تو باکو. تو یعنی رفتیم امز رد شدیم. حالا کاری نداریم رفتیم رسیدیم. حاجی ما تقریبا 20 روز اونجا بودیم. خب تو اون 20 روز حاجی فکر کنم من 400 لیتر آبجو خوردم. قشنگ هرس زده بود. حاجی بعداً دیگه آبجو جواب نمیداد. یه چیزی داشتن اسمش یادم نمیاد اسم اون چیزا رو. یه چیز شبیه عرق سگی خودمون بود ولی توی شیشه‌های کوچیک‌تر بود. مثلا 45 50 مثلا درصدش بالا بود. نبوده. نه درصد بالا بود. بعد مزه عرق سگی میداد. مزه ودکا نمیداد.
واجی دیگه آخرا جواب جدی میگم، اینی که مثلا من 14 سالمه 13 سالمه واجی، اون شیک شبیه عرق بود حاجی، اونو میریختیم تو آبجو، بعد با آبجو میخوردیم حاجی، هر روز تو خیابون آبجو، تو خونه آبجو. بعد از خونه که فامیلم، خونه که از آشنا رفته بودیم. چند وقت بودید اونجا؟ حاجی فکر کنم 20 روز نبودیم، 20 روزی هم گذشته یادم نمیاد حاجی. ما موقعی رفتیم که هم عید بود هم محرم بود، اینا تو هم دیگه ادغام شده بودن. خیلی خیلی فضای باحالی. ما بعد اومدیم استرالیا، ما با خارج آشنا. شما پاکستان پس نرفته بودید؟ نه داداش حاجی میگی پاکستان، ما دوست داشتم، بچهای سیدنی بودین تو پاکستان، اینا یه 7 سال پاکستان بودن قبل از که بیان برسن استرالیا، از ما قدیمی‌تر بودن تو استرالیا. اینا یه فامیل داشتن، بعد این فامیلشون تو پاکستان زیاد میمونه، بعد میگه که آقا میاد به اینا میگه آقا من نمیتونم اینجا بمونم، من شنیدم شیلی پاشه برو سانتیاگو. حاجی جدا اومده گفته ببین که من شنیدم شیلی چیزه سریعتر قبول میکنه پناهنده ها رو و فلان و بیسار، مثل که راش بهتره. حاجی یارو یه 6 7 سال پاکستان بوده، بعد برمیگرده میره شیلی، حاجی میگفت یه ماه بعد برگشت خاک پاکستان رو میبوسید. چه خبری بوده اونجا حاجی کلکوپر یارو ریخته بوده. یه ماه کلا دوام حاجی اصلا مثل که رفته دیده فرار کرده دیگه، اون واقعا حالش بد شده بوده. میگفت پاکستان رو بوس میکرد، میگفت وای این دیگه چه کثافتیه. چرا مثلا خارجی‌ها رو دوست ندارن؟ حاجی نمیدونم زیاده اونجا، نمیدونم چه چیزی داشته، نمیدونم چه تجربه‌ای داشته، بلای سر که خدا پاکستان براش باحال بوده، برای جالب بوده. حاجی بعد ببینید چی گذشته به اون بدبخت اونجا. یاد اون پسر همین تعریف کرد میخندیدیم و اینا، اینجوری بود. حاجی خلاصه این شکلی دیگه. این اصلا حالا نظر در مورد چیز چیه؟ در مورد حالا اگه بخوای به یکی بگی برو مهاجرت بکن، بهش چی میگی؟ بهش میگی برو این کارو بکن این کارو نکن؟ والا بستگی به چیز داره دیگه، شرایط هر کسی داره. تو نمیتونی مثلا به هر کی بگی پاشو برو پاشو نرو. اما خب نه من در مورد سوال چیز سرش بکنم. یکی یه شرایط اوکی داره، مثلا فامیلای خودمون تو ایران، اونا نه قاتلن نه مثلا کار سیاسی عجیب غریبی میکنن که بعد جونشون در خطر باشه. یکی اون شکلی زندگی معمولی داره، میگه آقا من میخوام مهاجرت بکنم نکنم چیکار کنم؟ تو بهش چی میگی؟ این تجربه شخصی تو میگه بهش چی بگی؟ چه جوری صحبت میکنی باهاش؟ والا مگه از نظر شخصی خودم بگم، من میگم آقا مثلا این کارو بکن. مثلا اگه از ایران قرار کسی بره، مثلا کسی از ترکیه بخواد بره، چون من شرایط زندگی اونجا واسه ترکا رو دیدم، شاید بگم آقا نه مثلا این کارو نکن. خب اما ایران با شرایط اصلا فعلی که نه 40 اندی سال قبل، از سال قبل تا الان، اگه کسی باشه بهش میگم آقا این کارو بکن، چون روز به روز بدتر میشه. شما مثلا ممکنه حالا قشر ضعیف جامعه رو نمیگم، مثلا ممکنه اصلا وضعیتم اوکی باشه، معلوم نیست. خب شما مثلا نمیدونم پراید منو قیمت دست هم نیست، مثلا 10 سال پیش 10 میلیون بود الان 100 میلیونه. خب تو ممکنه اصلا پولم داشته باشی، واسه خوب باشه، یهو اینجوری میشه مثلا آدم به پی سی میخوره. اما اگه من ادوایس به کسی بخوام یا مثلا چیز بگم، مثلا از نظر از تجربه خودم بگم، اگه از ایران میگم 100% این کارو بکن، به شرطی که البته این شرطش خیلی مهمه، میری یه جای دیگه سعی کن آدم موفقی میشی. اوکی. میگن فارسی‌ها از چاله در نیافتی بیفتی تو چاه. خب یعنی به نظرم خیلی ایرانی‌ها که میان اینجا تا اونجا که میادن آدمای موفقی میشن. خب یعنی اکثرا به نظر اون آدمایی که میادن یارو مثلا کارش ادامه میده، حرفه جدید به نظر من کلا بچه‌هاشون مثلا تو کارشون پیشرفت میکنن. چون سکند چانسه، چون شانس دوباره است. شاید واسه همونه. نه حالا ایرانی، خیلی از اونایی که از خارج میان، حالا خارجم نه یعنی حالا واسه همه، اما خیلی از بچه‌هام که اینجا به دنیا میان اونام باز چیزا، یعنی مثلا بچه‌ها خب مثلا اینجا به دنیا اومده اصلا ایران رو ندیده، فقط مثلا اون چیزی که با پدر مادرش بهش گفتن یا مثلا تلویزیون ندیده، با اینکه به اینجا به وجود آدمای موفق تری میشن. میدونی چرا؟ چون شانس واسه ترقی و پیشرفت اینجا به نظرم هست. یعنی اگه تو واسه هر چیزی سعی بکنی، حالا شاید 100% نه 80% 70% اون چیزی که میخوای میرسی. خب حاجی اون بچه‌ها موفق میشن واسه اینکه توی منتالیتی، توی تفکری بزرگ، توی خونه‌شون بزرگ میشن دیگه. بعد وقتی که مادر پدر تو اون تفکر بزرگ شدن، خب طبیعتاً به بچه‌هاشون اون تفکر رو چیز میکنن. بعد نمیخوام بگم شاو میکنن تو بچه، ولی تو مخ بچه فرو میکنن این تفکر رو. به نظر من واسه همین چیز میشه، واسه همین موفق میشن. آره. بعد اگه دقت بکنی همشون میرن سمت شغلایی که بعد پول توش در بیارن.
بعد یعنی یه چیزیه که به نظر من اون تفکر اون ذهنت توی خونه ها شکل میگیره، بعد بری ببینی دو سه نسل بعد چی میشه. مثلا میشه مثل ایتالیایی که تو اینجان، مثل گریکایی که تو اینجان. خب اونا همشون نمیرن خلبان و دکتر و مهندس بشن که بالاخره تو خیابون تو گریک معتاد میبینی، ایتالیایی معتاد میبینی، داغون میبینی، خوبش هم میبینی. بعد بذاری چند نسل بگذره، اون منتالیتی که اون پدر مادر ما از ایران به خودشون آوردن، اون منتالیتی تو ذهن بچهای جدید بره، یعنی از ذهن اونا بیاد بیرون، بعد ببین نسل سوم چی میشه، نسل چهارم چی میشه. خیلیش هم فرهنگیه. میدونی تو خیلی از فرهنگا، حتی مثلا ایتالیایی‌ها، خیلی از اروپایی‌ها، حالا چه شرقی چه غربی، حتی آمریکا جنوبی، من دوستای آمریکا جنوبی زیاد دارم، کلمبیای، شیلی و اینا، اصلا فرهنگن. سلام منو حتما به کلمبیاییشون برسون. حتما. پسرای کلمبیا منظورم بود. بعد سلام حتما واسهشون میرسیدم. بابا شما رو دارید میرم. من منظورم به جامعه کلمبیایی ملبورن بود. بعد اونا حتی مثلا چینی هم خیلی چیزا رو بچه‌هاشون خیلی مثلا مثل ایرانی فشار میارن که میگم حتی مثلا 3-4 اونا فشار میارن مکانیزه، اونا از ایرانی‌ها بدترن. مثلا میگم خیلیش فرهنگیه. مثلا من دوست ویتنامی دارم، مثلا 4 نسل اینجا به دنیا اومد، اما فرهنگن خب تو خونشون که اصلا مثلا بچه با درس اون واسه اینه که اون دوست تو هنوز بلد نیست انگلیسی صحبت بکنه، با اینکه 4 نسل تو استرالیا هست. اون زبانو یاد نگرفته، اون موقع فرهنگ نه خوب حرف میزنه، هر از چند یه صدایی میاد میگی این چیز اشتباهی دارم میگم. یعنی آره اونا بالاخره فرهنگ خودشونو چیز میکنن دیگه، یعنی خوب خفن نگه میدارن. حالا یه سوال، شما الان چند سال استرالیا تقریبا؟ من 2005 اومدم دیگه، فکر کنم 16 سال. 16 ساله. کدوم شهرها بودی؟ نظرت از شهرها چیه؟ کجای تو استرالیا اگه دوست داشتی زندگی می‌کردی؟ کجا اصلا زندگی نمی‌کردی؟ سوال قشنگیه، خیلی باحاله. نظر در شهرهای استرالیا بگو، فرهنگایی که دیدی. من سیدنی بودم، ملبورن هستم، کمبرا هم 1-2 ماه رفتم، بودم زیاد رفتم کمبرا، بریزبن هم زیاد رفتم. ملبورن واسه من مثل تهرانه. از چه نظر؟ از این ارقه، نه که اون ارقه، اون که ارقه کاری با نداره، اون مثلا کجا، مثلا از کجا اومدی؟ از تهران اومدم. خب یه چیزی توش هست دیگه. یا مثلا از کجا من از تبریز اومدم، یه چیزی توش هست. اون حس خونه بودن است به نظرم. خب مثلا من میگم ایران کجا؟ خب من خونم تهرانه. میگی چی میگم؟ یعنی مثلا حالا ما خودم آذریم هستم، ولی خب میگم من خونم تهرانه. خب ملبورنم تو استرالیا واسه من همچون حسیه. من اگه به من بگم آقا مثلا تصور کن بگم من ایرانی نیستم دیگه، بعد استرالیایی ام مثلا، بعد بچه کجایی؟ من میگم من ملبورنی ام. با اینکه اول اومده بوده سیدنی، با اینکه اول سیدنی بودم 2 سال، بعد اومدیم ملبورن، من باز یه چند وقت برگشتم سیدنی، باز برگشتم ملبورن. این لابدا چیزام بودم 2 سالم رفتم ایران. با این حال ملبورن واسه من مثل خونه میمونه و خیلی باهاش حال میکنم، خیلی باهاش حال میکنم. حالا بکای نریم با اون ترافیک و این داستانی که داره زیاد پیش میشه، ولی خیلی باهاش حال میکنم. سیدنی هم جای باحالیه، هیچ وقت بر نمیگردم توش. چرا؟ نمیدونم. فرهنگا خوشت نمیاد؟ شهرش خوشت نمیاد؟ چیزه خیلی طرز زندگی خیلی چیزه خیلی زیاده. It's too much. سیدنی یه جوریه مثلا خیلی چی میگن لایولیه، مثلا خیلی شهر زنده ای. نه خب شهر زنده بودنه باحاله، اون که شهر زنده است یعنی باحاله، مثل تهران میشه. و شاید سیدنی به تهران نزدیکتر باشه از اون زاویه بخوای بهش نگاه کنی. یه جوری یه شهر پر استرسیه. سیدنی واسه من، واسه زندگی کردن استرس، واسه هر چی اصلا میری تو، مثلا میرم تو شهر من استرس میگیرم همین جوری. و خاطره عجیب غریبی، از خاطره داستاندار از سیدنی زیاد دارم ولی خاطره عجیب غریبی ندارم. ولی خب یه جوریه واسم. حاضرم برم، نمیخوام مثلا به یه شهری بگم مثلا کسی بشنوه بهش برم، حاضرم برم نمیدونم یکی از تخمی ترین شهرهای دنیا زندگی کنم دنیا، ولی نرم کمبرا. اینقدر حاجی اصلا وارد کمبرا میشی روحت میمیره. میگن خیلی شهر خلوتی و من نرفتم. میگن خیلی خلوت و میگن اصلا آدم نمیبینی اونجا. حاجی من آخرین بار کمبرا 7-8 سال پیش رفتم. بعد ما اونجا کار کردیم یه ماه اینا. بعد حالا این داستان به کنار، یه پسر اینجا بودش ایرانی بودش، حامد بود اگه اشتباه نکنم، من میرفتم پیشش موامو میزدم، مثلا آرایشگاه بود یه جای کار میکرد، اون برگشت کمبرا. بعد بهش گفتم حاجی کمبرا چی کار داری؟ میگفت بهترین شهر دنیاه.
میگفت ویکندای کمبرا تو دنیا وجود نداره. واقعا اون پسره میگفت من کمبرا بودم، مثلا حاجی اصلا میری اونجا زده که به شهر شهید پرور کمبرا خوش آمدی، روحت خورد میشه، یه جوریه. و واسه همون اصلا حال نمیکنم. من اگر بخوام توی استرالیا یه شهر دیگه مثلا نتونم تو ملبورن زندگی کنم، من میرم بریزبن هم میرم گولد کوست. واسه هواش یا حاجی هواش منظره‌اش هم که آره منظره‌اش مثلا یه شهر باحالیه، یه چیز تو مایه‌های ملبورن. نه اصلا نه شهر ملبورن که نیست. آدماش خیلی ریلکسن. حاجی رانندگی ریلکس. مثلا خیلی اوکیه، خیلی شهر چیزیه، شهر ریلکسیه. واسه اون دلیل میرم بریزبن. این جواب محمود از این شهر. برای کمبرا نمیدم حاجی. برای وقت کمبرا از راه دور میبوسمتون. بعد برید چپل استریت یا اونجایی که کینگ کراس اونجا رو پیدا کنه. نه خیابونایی که چیز داره. همه کلاب کمبرا خیلی کوچیکه. شهر چیزی دیگه، پایتخت چیز سیاسی دیگه. آره. اما ولی کارمون خوب بود، خیلی اونجا خوب پول درآوردیم تو کمبرا یه مدت. ولی خب یه جوریه دیگه. آره واسه زندگی اینا اصلا میگن تو خود استرالیا واسه زندگی کردن ملبورن بهترین شهر. حالا درسته مثلا یه ذره خلوت شاید چیزه، نه خلوت چیزیه، نه واسه مثلا شباش مثلا نایت لایفش جوریه ملبورن. اما واسه زندگی کردن در کل خب مثلا پول درآوردن، زندگی راحت‌تر، خب بدون اعصاب خوردتر، اعصاب خوردیش همیشه میگم ملبورن بهتره. اما من یه چیز تو کتم نمیره. چی؟ هر کی میپرسی کسی که تو استرالیا نیومده، یه شهر از استرالیا همه میگن سیدنی. آجی واسه اینکه چیزه، واسه اینکه مثلا من نمیگم تو تهران تو کجا رو میشناسی، چی به نظرته؟ یا برج میلاد میگی یا چیزو میگی دیگه، یا برج آزادی رو میگی. خب سیدنی هم فکر کنم چیزتره، بیشتر رو بروشر رو هست. یه شهری که معروفتره نسبت به بقیه شهرهای استرالیا، واسه همینه. و آب و هواش بهتر از ملبورن خدایی. آره آب و هوا. ولی آجی ملبورن آخه فرق داره. آجی برمیگردیم به اون بحث اولی که تو استقلالی میشی یا پرسپولیسی میشی دیگه. وقتی که رفتش تو، آره دیگه تو ذهن آدم رفت دیگه، نمیشه کاریش کرد دیگه. آره نمیشه کاریش کرد. واسه همین میگم ملبورن رو من خیلی دوست دارم. به نظرم ملبورن خیلی جای باحالیه. من حالا درباره خودم بگم، من تو استرالیا زیاد شهر دیگه، البته من تازمانیا که کلا یه جزیره زیر استرالیا. آره یادمه تو اون کثافت یا اون زندگی کردی، نه تازمانیا، اون جایی که تو بودی دیگه. آره دیگه. بعد ما رو 2 سال واسه کار فرستادن اونجا، قرار بود 6 ماه بشه، 2 سال ما رو نگه داشتن. بعد حاجی خیلی قشنگه اما واسه زندگی خیلی بده. حاجی مثلا ما خونه گرفتیم رفتیم سر کار. بعد آخه تو در دهاتاش هم بودی دیگه، خود شهر هم نبودی؟ خود شهر بودی؟ مثلا اونجا شهر بودیم، مثلا بزرگترین شهر. نه مثلا خود هوبارد نبود. تاسمانیا کلا چقدر مگه که شمالش کجا باشه؟ در دهات زیاد داره. ما تو بزرگترین دهاتش بودیم، با دهاتای بالاش بودیم. اما حاجی واسه زندگی واقعا کسل کننده است. یعنی یه جوری شده بود. خب آره 2 سال مون اونجا فکر کنم. آره تو زیاد اونجا خیلی موندی اونجا. من یه جوری شده بود چیز می‌کردم دیگه. مثلا این برنامه ویکندم بود، آخر هفته که میشد، نه دوستی داری، خب نه تفریحی داری، نه کاری هست بکنی. حاجی صبح پا میشم، صبحونه میخوردم، میرفتم جیم، میومدم خونه 12 ساعت پلی استیشن بازی میکردم، میرفتم جیم دوباره تو یه روز. خب میومدم مثلا تازه ساعت شده 9 شب. خب حالا چیکار کنم؟ نه حاجی من خیلی اصلا نمیشه. اصلا واسه من امکان پذیر نیست. من اگه توی هفته 2 روز یکی رو نبینم قشنگ رد میدم. یعنی با اینکه خیلی دوست دارم تنهایی‌ام و خیلی باهاش حال میکنم، ولی باید ببینم حاجی، بعد آدم ببینم، ولی دیوونه میشم اصلا. نمیشه حاجی. من تازمانیا که رفته بودم آخر هفته اول، حاجی تو شهر جدیدی هیچی هم نمیشناسی اینا، یه هفته همش سر کار بودیم. بعد میدونی بعدیش کجاست؟ که تو تنها موسیاه اون شهری. آره می‌خواستم همین رو بگم. خب آره خیلی سمه حاجی. اونجا اصلا به غیر از خود استرالیا اوزیا کسی دیگه نمی‌بینی که. خب مثلا نه یه هندی، نه یه چینی، مثلا یه ایتالیایی، مثلا یه اروپایی‌ها بگه آقا مثلا یارو یه ذره شبیه ما. هیچ خب خودت خدای خودت. حاجی قشنگ میرفتم بیرون، کسی همه مؤدب بود، اما مثلا قشنگ همه زیر چشی میفهمیدن فرق میکنه دیگه. میفهمیدن آره مثلا این یارو یه جوریه. حالا کلا تو این همه اتفاقا بگو من نه سوال خدا بپرسم. آره بعد حالا در مورد استرالیا واسه میگفتم، من پرت هم رفتم، البته واسه یه چیز رفتم، یه تقریبا 4 روز واسه یه اینترویو مصاحبه کار اینا رفتم.
حاجی پرت هم اینجوری مثل تازمانیاست. من پرت نرفتم تا حالا، از اون جایی که اصلا دوست ندارم اما برم. یه چیز درباره پرت بگم، اصلا من کفم برید. خب مثلا من سیدنی رفتم، کمبرا نرفتم، کوینزلند نرفتم، شاید مثلا دور ویکتوریا زیاد رفتم، پرت، تازمانیا اینا. حاجی پرت خیلی تمیزه. یه نقاشی رو دیوار نمیبینی، یه گرافیتی رو دیوار نمیبینی، یه آدامس رو زمین نمیبینی. گرافیتی فرهنگ ملبورنه، جای دیگه نمیبینی. یعنی هست خیلی کمه. نه مثلا میگم مثلا ساختمونا مثلا یه ذره دیدی مثلا رنگش چیز میشه، از بین میره. البته ما توی به قول معروف سی بی دی پرت بودیم، توش مرکز شهرش بودیم. حاجی ساختمونا برق میزد. خب مثلا بنده خدایی میشناختم از پرت بود و اونم میگفت پرت خیلی باحاله. آره. میگفت ترتمیزه، باحاله. آره. اما یه چیزی که هست اونجا چیز دیگه، یه ذره دعوا معوا اینا زیاده به خاطر خود استرالیا. آره اونا. بعد آره اونجا مثلا با پلیس خیلی دیدیم، مثلا تو کوچه پس کوچه تو روزا پلیس اینا زیاد بود. بعد آره مثلا احساس چیز امنیت ملبورن واقعا اونجا نمی‌کنی. آره. خب حالا این سوالی که می‌خواستم بپرسم، این سوالی یا اون سوالی یادم رفت. این یا اون؟ نه واقعا اون سوالی یادم رفت. شاید در مورد چی حرف می‌زدی که من اون سوال اومد تو ذهنم؟ چه چیزی میگفتی که سوال اومد تو ذهنم؟ در مورد تازمانیا که کلسی‌های تازمانیا بودن. آره. نه یه سوال کلیدی داشتم، کاش میپرسیدم. این سوال باحالی بود. حالا فکر کن. دومی بپرس. حالا فکر کن. اما این سوال میپرسم، اول خودم جواب میدم. خب میخوای بنویسی من بپرسم؟ نه. این سوالو حتی میپرسم. آجی بپرسی. بذار یه جوری دیگه‌اش کنیم. من این سوالو میپرسم، خب میگم 1 2 3 سوال با هم جواب بدیم. چه آره یا نه؟ نه یه اسمه. خب با هم این سوالو با هم جواب بدیم. بعد از اینکه من گفتم 1 2 3، خب یه کلمه جواب بدیم. اصلا جواب این سوال یه کلمه است. خب و من به نظرم احتمال نه عوض میکنم، 100% جوابمون یکیه. میخوای تو گوشیت بنویسی؟ نه سوال میپرسم، میخوام خیلی یهویی باشه. کاتمات هم نمیکنی تو ادیت. کات نداری. سوالو ببین. اگر خب ایران نتونی، تو اصلا ایران نرفتی، خب اصلا حالا من اینو از خودم میپرسم، اگر ایران نتونم زندگی کنم هیچ وقت، پاکستان. و نه جدی مثلا بعد با هم جواب بدیم. و استرالیا هم به هیچ جاش به هیچ ما نتونم باشم. خب تو کدوم تو کدوم خندیدیم الان داغون میشستم. فقط ملت به خنده‌های ما فقط در چیز میکنن. تو گفتی نه ایران نه استرالیا، هم جواب فهمیدم. آخه دو تا عجیب غریبه. نه یه دونه است. نه واقعا یه دونه. چه جوری دو تاست؟ اصلا سوالو نپرسیده چه جوری دو تاست؟ بذار سوال بپرسم که بقیه هم بدونن دیگه، ما میدونیم چیه. اگر نتونی تو این دو تا کشور زندگی کنی، چه کدوم کشور واسه زندگی انتخاب میکنی؟ من فکر شهرش کرده بودم. نه اسم کشور رو بگیم. میخوام شهرش رو بگیم که ریستر باشه، ولی اسم کشور رو بگیم. بعد حالا شهرش هم صحبت. حالا اگر نتونی تو این دو تا کشور زندگی کنی، حالا با این همه مسافرتایی که رفتیم دیدیم چه خبر همه جا اینا، تو کدوم کشور رو انتخاب میکنی برای زندگی؟ یک. خاک بر سر جفتمون. حاضر بگو. یک. واقعا چقدر الکی خندیدیم، خیلی بده این. حاضری؟ حاجی 1 2 3 تایلند. آخه جای دیگه اصلا حال نمیده که. حالا من اینو آخه دلایل بگم، دلایل داره. حاجی همین میخوام بگم، من اینو به خیلیا گفتم، بعد مخصوصا وقتی به دخترها میگی، حاجی همه کج میشن. ها تایلند؟ میگم آقا چقدر وایسا، تایلند به خدا فقط اون خیابونه نیست. آخه اینا که پرسیدی تایلند رفتن خودشون یا نه؟ حالا یا رفتن یا نرفتن فرقی نداره. حالا ولی اونایی که رفتن یه ذره بهتر میفهمن حرفتو به نظرم تا اونایی که اصلا نرفتن و فقط شنیدن. حاجی اسمش بد رفته. حاجی آخه باحاله، خیلی عجیبه، خیلی کشور عجیبیه. یعنی اصلا همچین سمی مگه هست؟ حاجی من یه چیز بگم، حالا ما زیاد رفتیم، جای دیگه هم زیاد رفتیم. حاجی ما تایلند زیادتر خیلی زیادتر یه پاسپورت چیز کردیم تر کردیم واسه تایلند. حاجی ما قبل از کووید هم با دوست دخترم رفتم دیگه. بعد دوست دخترم چیزه ایرانی که نیست، خارجیه. اونم
حاجی چیز رفته دیگه، مثلا آمریکا جنوبی رفته، اروپا رفته، خب شما اروپا هم با هم رفتید. آره اروپا هم رفتید. حاجی بردمش تایلند، خب به خدا میگم 2 هفته بودیم، 3 روز مونده بود که برگردیم. گفتم بری بعد 3 روز دیگه برگردیم و به قرآن میگم نشسته بود داشت گریه میکرد نه برنگردید. حاجی اون روز داشتیم صحبت میکردیم، فکر کنم هفته پیش بود اگه اشتباه نکنم. اینا همیشه میگفتش. آره عدد دوست دختر قدیم نامزد جدید شما حاجی میگفت من فقط میخوام بازنشست بشیم بریم اونجا. آره گفتم میدونم منم دوست دارم ولی تو خیلی داری برنامه میریزی. حاجی واقعا دوست داشت بره اونجا. آره. خیلی جای عجیبیه. حاجی میدونی ما اروپا هم رفتیم، حالا مسئله زیاده، هر کی نظر خودش داره، اما مثلا تجربه حتی میگم مجردی هم دارم میگم، مثلا حالا به خیلی میگیم مثلا پسر مجرد رفته تایلند، خب معلومه چیکار کرده. خب پسر مجرد هر جا بره همون کارو میکنه. اگه این کاره باشه تو هر جا بری همین کارو میکنی دیگه. اما ما اروپا رفتیم واقعا اصلا خوش نگذشت. خب همه چی گرونه. بعد آقا مثلا تو هتلت اینجاست، ماشینم که نداری، خب یه رستوران اینجاست، یه رستوران 5 کیلومتر اونورتره. حاجی ما رفتیم اسپانیا، خب ما رفتیم بارسلونا، مادرید، مالاگا، با اون شهرهای جنوبیش که نزدیک چیزن دیگه، مرز دریایی با مراکش دارن. حاجی نه کسی انگلیسی حرف میزنه. بعد میری تو مغازه منو میگیری همش اسپانیایی، یه خط انگلیسی تو این نیست. نمیدونی الان ماهی داری سفارش میدی. خب بعد حاجی اسپانیا مثلا تصورم اینجوری نبود، یه ذره حالت ریسیستی دارن، یعنی مثلا بلد، حالا ریسیستی هم مثلا اسپانیا بلد نیست حرف بزنی یه ذره چیز میشن. آخه کشوری که میلیون ها آدم توش میره. خب من همینو میگم، یعنی توریست داره تو اون کشور، مگه میشه خب تایلند انقدر توریست باشن کسی انقدر بد برخورد میکنه؟ نه اصلا نه آها این چیزا هست، همه چیزای فرهنگی هم خیلی تاثیر داره. من اینو میگم، نه من میگم اگر یه کشوری که توش توریست زیاد میره و باید طبیعتا یه ذره عادت کرده باشن به کسی که اسپانیایی بلد نیست. بعد تو تایلند رو مثال میزنی، خیلی مثال بدیه. خیلی بده. اون خیلی با فرهنگه. نه آجی نه، بعد از اینکه تو تایلند اونجا که توریست میره همون شکلی، اونجا که توریست هم نمیره همون شکلی. یعنی تو دهات‌های تایلند هم که میری میگن فرهنگی جوری که حال میکنن، باهات میگن، میخندن، حالا به هر دلیلی یا هر کاری. اصلا آجی مثلا میری تو این دهات مهاتا یه بسته سیگار میبری واسه یکی تو داده رو هم سیگار میکشید، مردا همش دارن سیگار میکشن، خوشحاله، یعنی فقط دم در نشسته، زنه داره کام که مرد داره سیگار میکشه و حاجی عشق میکنن. خیلی باحاله، خیلی این فرهنگ این فرهنگ تایلند خیلی باحاله. حاجی میذاره فقط اون خیابونه نیست. دیگه همه آخه خیابون ها هست. خب بعضی جاها بیشتر از جاهای دیگه. حاجی فکر نکنم اونایی که تایلند بیشتر از یه بار یا 2 بار رفته باشن اصلا برن تو اون خیابون. حاجی چیزی جنبه توریستی داره دیگه. مثلا حاجی خیلی خانم، مثلا ما چقدر رفتیم آقا، مثلا گروه از چین میومدن خیابونه رو بگردن. نه اون ما میدونیم چه خبره. خب ما الان مثلا 4-5 سری آخری که رفتیم اصلا تو خیابون نرفتم، اصلا دلیل نداره بری تو خیابون. مگه مثلا بخوای بری بعضی از مثلا نایت کلاباشون که خیلی باحال، مثلا بری تو خیابون، دلیل نداره تو خیابون باشی. اون خیابون هومه و خیابون‌های آره تو شهر واسه خودت داری همینجوری یول میری، همینجوری باحاله دیگه. حاجی اصلا توضیحش بدم، نمیدونم توصیفش کنم، توصیف بگم چرا باحاله، ولی میدونم که باحاله. حاجی میگن یه چیز نیست، کشور باحاله، مردمش مؤدب و باحالن، فضاش باحاله. خب یکی همین که حالا واسه ما که از استرالیا ارزونه، خب این واقعا خیلی مهم. مثلا ما اروپا رفتیم حاجی، بعد مثلا چقدر بود 10 یورو پول یه کافی باید بدی، پول قهوه بدی. خب 10 یورو جان، مثلا 7 یورو 10 یورو. خب بعد مثلا یکی از دوستای بابام رفته بود انگلیس، با زن بچه‌ش رفته بود، میگفت آقا آره عشق انگلیس داشت، رفتن لندن. میگفت آقا شب اول رفتیم سر کوچه پیتزا بخریم، بعد مثلا اونجا پیتزاش عادت ندارم توش گوش پوش بریزن، اکثرا سبزی و همین رب میزنن اینا. میگفت 4 تا پیتزا رب قشنگ رب بود، 2 تا شیوید میوید سبزی اینا، 120 یورو پول پیتزا داده بود. یارو سیخ داغ شده بود. بعد از اینجا رفته بودن، از اینجا رفته بودم. بعد یارو $130 پول پیتزا عجیب غریبه دیگه. یورو اصلا دلار هم عجیب غریبه. $50 ما. به بابام گفته آقا رفتم سوپرمارکت 10-20 تن ماهی، خب 4-5 تا بسته نون عربی. میگفت گرفتیم، میگفت طول سفر رو خوردیم. میگفت دیدیم اینجوری پیش بریم پول گشت گذار بدید پیتزا و غذا احتمال داره اون آقایی که این کارو کرده به این پادکست گوش بده. من بعد 2 تا حرف بد بزنم. اون آقا یونانیه، نه بعد چیزه
فارسی بلد بلکه ساب تایتل فارسی بلد نیست. نه بعد بهش بگی خاک تو سرت با این سفر رفتن. مرتیک آره ذره خسیس بود احتمال زیاد. بعد یونانی هم خسیسن دیگه یه ذره معروفن. آره اما از این یونانی است که اینجا به دنیا اومده. اما کلا مهم نیست. حالا جالبیه این حالا صحبت از عوض کردم. اما جالبیش اینه که ما این خانم بچه ما رفتن اروپا، چون اول اون رفت بعد من رفتم پیشش. حاجی میگفت فرانسه هم اینجوریه، میگفت یونان اصلا یونان میگفت آره متنفر بود. آره یونان آره آخه یونان هم جای چیزی نیستش که رفتید اونجا دیگه. گفت قشنگ مثلا منطقه ایران اونجوری که میگفت مثلا آقا تیکه مینداختن. آقا مگه منطقه ایران چشه؟ بخش منطقه تهران من نگفت منطقه ها و منطقه خاص. نه میخوام منظور کلیه کنم. آها اون که مثلا تو خیابون میزنم جون یا آره تیکه مثلا آره بعد مثلا میگفت شب مثلا چیزایی مثلا کوچه زنجیر میچرخوندن. گفت قشنگ ایران دیگه. گفت آره تو ایران نرفته بود اونجوری که من میگفتم تو ذهن قشنگ ایران دیگه. ایران دیگه الان تهران حداقل زاد اون شکلی نیست دیگه. بعد گفت رفته بودیم آلمان کف کرده بود. آلمان مؤدب. خب آلمانو خیلی ها تعریف میکنن. حتی خب میذاره ارق ملی هم داره احتمالاً. آره نصفش داره چیز داره. بعد یه ذره ناخالصی داره توش. اما میگفت مثلا یکی آدرس میپرسی، آلمانی که بلد نیست انگلیسی حرف میزنه، میگفت مثلا آدرس میپرسی مثلا یارو قشنگ میاد توضیح میده. خب بعد میگفت خیلی مؤدب. مثلا حالا آلمان میگم حالا تاریخی نام هست اما اسمش بد در رفته دیگه. آلمان هر کی رفته بود من از کلا با اروپا حال نمیکنم و حال نمیکردم. منم کلا نظرم عوض شد. من عمرن دیگه نمیرم. ولی من تو این کشورها که رفتم یکی از خفن ترین جاهایی که رفتم، حالا تایلند رو از این فاکتور بگیریم، حاجی ژاپن بوده. آها آره اونجا که اصلا حاجی به شدت جای عجیبیه. من خیلی دوست دارم ژاپن. یعنی اصلا یه جوریه، یه جور خاصیه. ولی یه فرهنگ عجیب غریبه، کارهای عجیب غریبه، چیزهای عجیب غریبه. حاجی خیلی خفنه. آره یعنی باید جایی که باید واقعا بری و یعنی واقعا ژاپن رو باید دید به نظر. اون فرهنگ و اون آدما رو. حالا یه سوال ازت بکنم. اگه بگن آقا مثلا شما بفرما شما اگه فردا بتونی یه کشور بری خب یه کاری بگم جواب منم باید با هم میگه، چون جفتمونم احتمال زیاد این جواب تو ذهنمون هست. حالا تو بگو بعد من میگم. اینترستینگ شد. بگم آقا فردا ما پولش میدیم یه کشور انتخاب بکن. خب که رو زمین حذف شه. خب دهن منو آقا نکن دیگه نمیتونم بگم. خب بپرس آقا فردا یه کشور برو و یه کاری که از بچگی یا جدیداً دوست داشتی انجام بدی و فکر بد نکن. خب نه بگو. خب یه چیزی که دوست داشتی ببینی، یه کاری که دوست داشتی انجام بدی، خب تو یه کشوری که همیشه تو ذهنت بوده، کدوم کشوره و چه کاریه؟ ببین سوالتو نفهمیدم. میخوای جواب تو بده من بفهمم چی میپرسی. تو جواب بده. مثلا ما جواب خودم. مثلا ما ترکیه زیاد زندگی کردیم، مثلا ما ترکیه نتونستیم بگردیم. خب بعد سر اینم زیاد صحبت کردیم. من واقعا یک کاری که خیلی دوست دارم بری ترکیه. بریم ترکیه، شهر خسته، قهوه‌خانه خسته تر، واجی این چایه چیز مثلا بشینی تخته بزنی، بعد مثلا فردی تایفور یا ابراهیم تاتلس یا مثلا احمد کایان داره اونجا میخونه. این از ذهن من رفته بیرون چون ما خیلی وقت تو اون فاز نیستیم. نه این واقعا یکی از آرزوهای منه. آره این اگه فاز کوویدمون بود که هیچ کاری نمی‌کردیم، تو خونه میشستیم آهنگ غمگین گوش می‌کردیم. حالا غمگین نبودیم ولی حال میداد بهمون که مشروب می‌خوردیم و فرید تایفور و احمد کایان گوش می‌کردیم. حاجی من خیلی دوست دارم اون کار انجام. من خیلی حال میده. نه حالا مثلا یه همچین سوالی ازت بپرسم چی جواب میدی؟ من ببین میگم فاز با فاز فرق داره. خب من این جواب تو رو دوست داشتم و این کارو دوست دارم با تو انجام بدم، چون تو این قضیه ما با هم همفازیم. من با کیو باید بعدم برم که ترکیه این اونجوری که من با فرید تایفور حال میکنم اصلا بدون اون کیه. حالا تو خود ترکیه میگی فرید تایفور میگن ها کیه، نمیدونن کیه. خب آره خیلی چیز باحالیه. ولی اگه بخوام این سوالو یه جوری دیگه جواب بدم، کدوم کشوری رو خیلی دوست دارم برم ببینم و نمیدونم چرا این کارو نمیکنم چون واسم سخت نیست الان. آجی خیلی دوست دارم قبل از اینکه آمریکا کوبا رو خراب کنه برم ببینم. کوبا رو؟ آره قبل از اینکه، چون الان آمریکا داره دست درازی میکنه یه جورایی، احتمال داره اون شهر عوض بشه. چیز جذابه که مثلا 50 سال عقب مونده و چند چیزش خیلی باحاله. یکی اینه که این موزه زنده دست نخورده است. آره دیگه قشنگ 70-80 سال پیش مونده، تکونم نخورده. یکی اون چیزشونه، اون اسپریت آدمای اونجاه.
حالا چیز از کوبا بهت میاد بگو. خب آجی خیلی بعد باحال باشه، خیلی بعد خفن باشه. حالا میدونم خب سختی میکشن اونا چون همش مثلا تو تحریم‌های عجیب غریبن، ولی خیلی بعد جای باحالی باشه. و مثل اینکه آدمای شادیان خیلی هاشون نمونده که مشخصه اون چیزی که میگن و فلان. واسه خیلی خیلی دوست دارم برام ببینم اونجا رو. حالا سیگار بکشم اونجا. سیگار که اصلا معروفه دیگه. حالا چیزی که تلویزیون میگفتن که کوبا مرکز جای تفریحی خانم‌های مفرح آره مسن آمریکا. آره آخه شما رفتی اونجا؟ آخه داشتم یه مستند نگاه می‌کردم. پیدا کردی. داشتم یه مستند نگاه می‌کردم چند وقت پیش. قضیه مثلا 7-8 ماه پیش باشه، در مورد همین کوبا و اینکه مثلا مردا اونجا چیزن، داستان فلانن. باجی مردا رو نشون میداد، میگفت یا ابوالفضل چی داریم مگه؟ حاجی واقعا مادر ما در مقابل اون ما رو دیده. چون حاجی خیلی باحال بود قیافه‌شون، همه قد بلند و فاکین داداش پوستا نیمه سیاه و همه خوشگل و فلان و خیلی خفن بود. کارتون بود میرفتی جیمی و به خود میرسیدی دیگه. نه خب یارو خوشگل، آقا اون قیافه فوتوژنیک اون که یه واجب نمیشه درست کرد. زناش نظر خوبه. آره نه حاجی مثلا آدم باحال بودن، ولی خب همیشه هم به این چیزی نیستش که تو مثلا بری همش مثلا همش گیلف و میلفای مثلا آمریکایی بیای. یارو مرکیده است میاد اونجا اصلا نگاه میکنی از زندگی خلاصه گفتم رفتی کوبا. خب یه چیز کن یه سال وایسا خودت میبندی برمیگردی. حاجی من قبل کوبا بعد برم 2 سال جیم فقط. بعد 2 سال برم باشگاه 2 سالی که خوردیم و چیزش کنیم بسوزونیم تازه بشیم مثلا شبیه 2 سال پیشمون. کار سختیه. حالا تو استرالیا برگردیم بحث استرالیا. خب دیگه آخر پادکست رو می‌خوام ببینیم رپاپش کنیم. بریم ببینیم چی میشه. 10 سال واسه 10 سال دیگه سوال فنی می‌خوام. خیلی فنی. بگو حل. تکنیکی تاکتیکیه. البته میدونم شاید برنامه نداشته باشی، اما مثلا بگیم مثلا تا 10 سال بعد همین ملبورن میمونی، اصلا میمونی تو استرالیا، برمیگردی ایران، به نظرت کجا میمونی؟ ایران نه. ایران بر نمیگردم چون این کار قبلا کردم و ایران یه دلبستگی خاصی پیدا میکنی. جای عجیبیه ایران، جای عجیبیه. فعلا ملبورنم، بدم نمیاد ملبورن باشم، ولی من از چیز بدم میاد، دوست ندارم فقط یه جا بمونم. با اینکه ملبورن خیلی دوست دارم ملبورن بیسم باشه، زندگی کنی بعد مثلا سالی 6 ماه 7 ماه ملبورن باشم و برم سفر کنم. البته میدونم خب قبل کووید یه ذره سفر کردیم، بعد کووید اصلا نتونستیم زیاد چیز کنیم چون بعد فقط داریم کار میکنیم اون کثافتای قبل کووید رو پاک کنیم. 2-3 سال خونه بودیم دیگه. ملبورن هم نمیدونم برای میدونن برای واکسن هم ملبورن هم از اون شهرهایی بود که توی 2 سال نزدیک 600 500 خورده روز بسته بود. آره دیگه. آره 3 سال تقریبا 500 سال اولش که کامل آره کار ما ریتیل 520 خورده روز بسته بودیم. نه بابا آره کل شد تو 2 سال. تو 2 سال یعنی خب آجی بعد اون جاش بعد پر بشه دیگه، احتمالاً جاش بعد پر بشه و اینه که آره دیگه ان شاءالله بعدش ببینیم چی میشه دیگه. دوست دارم برم ترکیه، یه ماه بمونم ترکیه. حتی ترکیه از تایلند. نه دیگه بعد بری ترکیه بعد تایلند بری. آره احتمال داره بعد بشه. آره بعد کنسل میشه. بعدم نمیاد یه سفر برم، ولی خب خیلی کار کردیم دیگه. تو این چند وقت زیاد کار کردیم، ان شاءالله بریم یه سفر 3 ماه کار کردیم بس. ان شاءالله قسمت بعدی پادکست رو کف پاتایا آره میریم شهر میزنیم ان شاءالله ببینیم چی میشه. آقا حل دیگه. دمتون گرم. حرف زدیم همینجوری و این قسمت اول بود، خیلی بی هدف بود و همینجوری حرف زدیم دور هم. امیدوارم که گوش بدیم، عشق کنیم با هم دیگه. آره دیگه. بعد برای عکس اگه با ما حال کردید، با صحبتامون حال کردید، ما به کسی اجبار نمی‌کنیم که آقا چیز کنید، لایک کنید، سابسکرایب کنید. اگه بکنید خیلی کمک می‌کنید به کانالمون. ما دوست داریم که کامنت‌های شما رو بشنویم، نظرهای شما رو بشنویم، با ما در تماس باشید و ان شاءالله که بتونید با هم تو اینو بعد پرسیدی، گپ‌پادو بزرگتر بکنید. تو اینو بعد پرسیدی لایک کن، سابسکرایب. ایشون دیکتاتوری اصلا من داره دموکراسی حرف زدم. دیکتاتوری دموکراسی. آقا جفتش انجام بدید لطفا. دمتون گرم. میبینم داداش we are out.